هیچ وقت فکر نمی کردم. یه روزی که همه چیزم رو برای پسرم گذاشتم خودش برام دیوار بکشه. سلام، من مرتضام. یه مرد ساده که تمام عمرش رو برای یه نفر گذاشته. فقط یه نفر. امیر پسرم. وقتی سمیه کنارم بود زندگی ساده اما پر از عشق داشتیم. یادم صبحها صدای خنده هاش، بوی چای و نون تازه. این صحنه ها همیشه تو ذهنم حک شده بودند. امیر همیشه با هوش و پر انرژی بود. هر موفقیتی که به دست می آورد قلبم پر از غرور می شد. شبهایی که امتحان سخت داشت تا صبح بیدار موندم و باش درس کار می کردم. فقط برای اینکه بفهمه من همیشه کنارش هستم. اما زندگی همیشه اون طوری که آدم فکر میکنه پیش نمیره. وقتی سمیه زنم بیمار شد و بعد از مدتی فوت کرد دنیا روی سرم خراب شد. هیچ چیزی مثل خونه خالی و سکوت بعد از رفتن اون نبود. صبحها که از خواب بیدار می شدم جایی برای لبخند و صدای همیشگی نبود. هر چیز کوچیکی که یادآور حضورش بود قلبم رو درد می آورد و می فشرد. با این حال تنها چیزی که برام باقی مونده بود امیر بود. یه مرد بزرگ شده و مستقل که هنوز دلم میخواست خوشحالش کنم. تصمیم گرفتم کاری کنم که همیشه به یادش بمونه. خونم رو به اسم خودش بزنم. فکر کردم لبخند واقعی روی صورتش میاره. شاید کمی دلش خوش بشه. هر لحظه گذشته با سمیه و امیر جلوی چشمم میگذشت. صبحهایی که با خنده های کوچیک امیر شروع می شد. شبهایی که کنار تختش می نشستم تا خوابش ببره. و حالا بعد از فوت سمیه تنها چیزی که می خواستم این بود که امیر بدونه چقدر براش ارزش قائلم. با این فکر روزی که خونه رو به اسم امیر منتقل کردم لبخندم با اشک قاطی شده بود. حس غرور و درد با هم ترکیب شده بود. اما هیچ وقت فکر نمی کردم این اقدام شروع یه درد عمیق باشه. چند روز بعد وقتی به خونه برگشتم چیزی دیدم که قلبم رو خورد کرد. کلیدها عوض شده بودند. امیر پسر من، کسی که همه چیزم رو براش گذاشته بودم، حالا در برابر من دیوار کشیده بود. حس خشم و ناباوریم با هم ترکیب شده بود. همه فداکاری ها و محبت ها یک لحظه ارزششون رو از دست داده بود. ولی من سعی کردم خونسرد باشم. نمیخواستم جلوی امیر ضعیف نشون بدم. یادم بود که همیشه باید آرامش خودم رو حفظ کنم. حتی وقتی قلبم شکسته بود. چون یه چیز رو یاد گرفته بودم. هر کاری که برای فرزندت میکنی ارزشش فقط وقتی مشخص میشه که قدردان باشه و امیر هنوز درک نکرده بود. روزها میگذشت و من سعی میکردم کنارش باشم. صبحونه براش میآوردم. شبها تا وقتی خوابش نمیبرد کنار تختش مینشستم و حرف میزدیم. میخواستم مطمئن بشم تنهایی اذیتش نمیکنه. اما کم کم یه چیزای عجیب دیدم. یه رفتارای کوچیک اما دردناک. مثلا یه روز که پولی براش گذاشتم حتی بدون یه نگاه و تشکر برداشت و رفت. وقتی پرسیدم کجا میری فقط خندید و گفت چیزی نیست پدر. اما نگاهش یه چیز دیگه میگفت. چیزی که توی دلش بود و من حسش میکردم. روزها گذشت و رفتارهاش عجیب تر شد. دیر برگشتنهاش، بهانه‌های کوچیک و فرار از گفتگوهای ساده. همشون یه زنگ هشدار بودن. یه شب وقتی تنها نشسته بودم و به سکوت خونه گوش میدادم یاد سمیه افتادم. به تمام لحظاتی که کنارم بود. به تمام شبهایی که با هم خندیده بودیم و زندگی رو با عشق ساخته بودیم. فهمیدم که درد واقعی وقتی شروع میشه که کسی که عاشقش بودی
خودش باعث رنجت میشه. هنوز نمیدونستم امیر چه کاری قراره انجام بده و چه چیزی قلبم رو بیشتر میشکنه. روزها میگذشت و من هنوز سعی میکردم امید داشته باشم. اما رفتار امیر روز به روز عجیبتر و سنگینتر میشد. صبحها که با هم صبحانه میخوردیم نگاهش سرد بود. انگار چیزی تو دلش بود که نمیخواست با من تقسیم کنه. شبها دیر برمیگشت. بعضی وقتها بهونه می آورد. بعضی وقتها حتی جواب تلفن من رو هم نمیداد. یه روز وقتی برگشتم خونه دیدم ماشینش جلوی در پارک شده ولی خودش توی خونه نبود. وقتی پرسیدم کجا بودی فقط گفت کاری داشتم پدر و رفت توی اتاقش. همون لحظه یه حس سنگین توی قلبم نشست. حس این که چیزی پشت این ظاهر بزرگش پنهان شده. یه چیزی که هیچ وقت به من نگفته. رفتارش با دوستاش هم تغییر کرده بود. آدمای جدید، حرفای جدید، رفتارایی که من هرگز با امیر ندیده بودم. یه روز وقتی برای خرید به بازار رفته بودم شنیدم امیر داره با دوستش صحبت میکنه و یه حرفی زد که خونم رو به جوش آورد. گفت خونه دیگه مهم نیست. همه چیز باید من باشم. همون لحظه فهمیدم. نه فقط فهمیدم بلکه درد واقعی رو حسش کردم. پسرم، کسی که تمام زندگیم رو براش گذاشته بودم، حالا فقط به فکر خودش بود. من اون شب تا دیر وقت نشستم. به سکوت خونه گوش دادم و به خاطرات گذشته فکر کردم. یادم افتاد به سمیه، به خندش، به همه تلاش هایی که برای ما کرده بود و بعد یاد خودم افتادم. به اینکه چه چیزهایی رو به امیر داده بودم و حالا با چه بیرحمی روبرو شده بودم. تصمیم گرفتم آرامش خودم رو حفظ کنم، حتی وقتی که قلبم شکسته بود. ولی میدونستم یه روز باید کاری کنم که امیر هیچ وقت فراموشش نشه، چون این فقط یه هشدار بود و هنوز ماجرا ادامه داره. امیر دیگه اون پسر کوچیک و پر از عشق و اعتماد نبود. یه مرد مستقل شده بود، اما قلبش هنوز بزرگ نشده بود و من به عنوان پدرش باید یادش میدادم که هر چیزی که دادی ارزشش فقط وقتی مشخص میشه که قدردان باشه. روزها میگذشت و رفتار امیر هر روز عجیبتر و دورتر میشد. دیگه نمیشد بگی فقط تغییر سن یا استقلال، نه، یه چیزی عمیق‌تر، سردتر تو وجودش نشسته بود. یه شب وقتی دیر برگشت حس کردم چیزی تو نگاهش هست که میخواد پنهانش کنه. صدای خنده های بلند و عجیب از داخل اتاقش شنیدم. وقتی از پنجره نگاه کردم دیدم با یه زن غریبه داره حرف میزنه. قلبم انگار از قفسه سینه زد بیرون. چند روز بعد نشونه های بیشتری ظاهر شد. تلفن هایی که جواب نمیداد، پیام هایی که پاک میکرد و بهانه های بی ربط برای دیر رسیدن. همه چیز داشت مثل یه فیلم ترسناک پیش میرفت. یه حس سنگین، یه حس خفه کننده، یه پدر که همه زندگیش رو برای پسرش گذاشت و حالا میبینه همه چیزش داره از دست میره. اون شب دوباره نشستم کنار پنجره و به سکوت خونه گوش دادم. یاد سمیه افتادم و به تمام تلاش ها و عشق های بی پایانش، به تمام شبهایی که با هم می خندیدیم و حالا تنها چیزی که داشتم خاطرات بود. خاطرات و یه درد عمیق که هر ثانیه بیشتر و بیشتر می شد. امیر پسر من، کسی که همه چیزم رو بهش دادم، حالا بدون هیچ مسئولیتی خودش رو غرق در دنیای خودش کرده بود. هر لحظه که بهش نگاه می کردم می دیدم که فرزندم از زمانی که کوچیک و معصوم بود حالا دیگه بزرگ شده و به قول خودش مستقل، اما بی احساس و خودخواه.
اون شب تصمیم گرفتم کاری انجام بدم، نه از روی عصبانیت کورکورانه، بلکه از روی دردی که هر لحظه قلبم رو می شکست. فکر کردم به همه تلاش هام، همه شبهای بیداریم، همه پولها و فرصتهایی که براش گذاشته بودم و فهمیدم امیر باید یه درس فراموش نشدنی بگیره. ولی من هنوز یه راز باقی مونده داشتم. چه کاری؟ چطور میتونستم بدون اینکه خودش متوجه بشه نشونش بدم که هیچ چیزی در زندگی بدون احترام و قدردانی ارزش واقعی نداره؟ اون روز وقتی دیدم امیر چطور با خونسردی خونه و زندگی ما رو به بازی گرفته و چطور با خونسردی رفتار میکنه قلبم شکست. این شکست باعث نشد ناامید بشم. یه چیز رو فهمیدم. هر پدری وقتی میبینه فرزندش اشتباه میکنه باید نشونش بده که هر کاری عواقب خودش رو داره. باید کاری کنه که پسرش درس واقعی زندگی رو بفهمه. نه از روی خشونت، بلکه از روی تجربه‌ای که هیچ وقت فراموش نکنه. مثل همیشه نشستم کنار پنجره و فکر کردم به سمیه. به شب‌هایی که تا صبح بیدار مونده بودم و براش درس گفته بودم. به پول‌هایی که از جیب خودم کم می‌کردم تا همه چیز رو براش فراهم کنم. و فهمیدم یه راهی هست. یه راهی که بدون اینکه با عصبانیت جلوش بایستم، بهش بفهمونم ارزش و احترام یعنی چی. یه هفته بعد وقتی امیر به خونه برگشت یه چیز عجیبی دید. اون فکر میکرد که خونه به طور کامل به اسمش شده و همه کلیدها دستشه. اما من با یه قرارداد قانونی و هوشمندانه کاری کرده بودم که بفهمه هیچ چیزی بدون قدردانی ارزش واقعی رو نداره. وقتی فهمید اول نگاهش پر از تعجب و حیرت بود. بعد ترس و سردرگمی به چشماش اومد. اون لحظه فهمیدم که قلبش برای اولین بار لرزیده. شاید هم فهمیده بود که همه کارهایی که من براش کرده بودم فقط محبت کورکورانه نبوده، بلکه یه درس زندگیم بوده. اون شب وقتی نشست و سعی کرد توضیح بده و عذرخواهی کنه، من فقط گوش کردم. نمیدونم راست میگفت یا نه، اما اون لحظه فهمیدم یه چیزی تغییر کرده. یه حس کوچیک اما واقعی که شاید امیدی برای آینده باشه. همون شب یادم افتاد به خونه‌ای که وقتی سمیه بود و پر از خنده و صدای زندگی بود. و حالا حتی با درد و خیانت دوباره یه حس تازه به وجود اومده بود. حس این که شاید بتونم رابطه‌ای که از دست رفته بود رو بازسازی کنم. اما این تجربه برام یه درس داشت. پدر بودن یعنی حتی وقتی قلبت شکسته، وقتی فداکاری های تو نادیده گرفته شده، باز هم با صبر و خرد فرزندت رو به مسیر درست هدایت کنی. این یه درس بزرگ بود، هم برای من هم برای امیر پسرم. روزها گذشت و همه چیز به اوج خودش رسید. امیر پسر من هنوز با رفتار سرد و خودخواهانش دل من رو می شکست. اما اون شب وقتی دوباره نشست و نگاهش رو به من دوخت فهمیدم یه چیزی تغییر کرده. نگاهش پر از ترس و تعجب و یکم شرمساری بود. انگار تازه فهمیده بود که هر کاری، حتی عشق یک پدر، ارزشش فقط وقتی مشخص میشه که قدردان باشه. بهش گفتم امیر، زندگی ارزشمندتر از اینیه که بخوای با خودخواهی و بی احترامی خرابش کنی. هر کاری که براش زحمت کشیدی فقط وقتی معنی پیدا میکنه که قدردان باشی. امیر پسرم سرش رو پایین انداخت و بدون هیچ کلامی فقط گریه کرد. شاید اولین بار بود که فهمید من چی کشیدم و شاید هم فهمید که پدر بودن یعنی حتی وقتی شکسته ای باید با آرامش و خرد فرزندت رو به مسیر درست هدایت کنی. اون شب
برای اولین بار دوباره حس آرامش و امید به خونمون برگشت. میدونستم هنوز مسیر طولانیه، اما یه شروع بود، یه شروع واقعی برای اصلاح رابطه‌ای که ماها و سالها در سایه خیانت و بی احترامی رفته بود. امیر تصمیم گرفت که تغییر کنه، رفتارهای گذشته رو جبران کنه و منم با همه وجودم، با وجود درد و زخمها دوباره سعی کردم اعتماد کنم، چون فهمیدم که زندگی همیشه یه درس داره، عشق واقعی، صبر و بخشش و اینکه هیچ چیزی بدون قدردانی ارزش واقعی رو نداره. و حالا این داستان واقعی از زندگی من و پسرم به پایان خودش رسید. اما یه سوال مهم براتون میذارم. اگر جای من بودید، وقتی همه چیز رو برای کسی گذاشتی و دیدی همون کسی که دوستش داری شما رو نادیده گرفته، چه میکردید؟ نظرتون رو تو کامنت ها بنویسید و به من بگید که شما چه تصمیمی میگرفتید. از شما ممنونم که تا آخر داستان همراه من بودید. اگر از این داستان خوشتون اومد، لطفاً لایک کنید و سابسکرایب کنید. زنگوله رو روشن کنید تا داستان‌هایی که تا حالا شنیده نشدند رو از دست ندید. و همیشه یادتون باشه حتی وقتی قلبتون شکسته، عشق و صبر بهترین مسیر برای زندگیه.